همزمان با فرار رسیدن محرم 1444، شیعیان شهر نیامی در کشور نیجر خیمه ماتم حسینی را در حسینیه فاطمه الزهرا علیه السلام برافراشتند. حسینیه فاطمه الزهرا علیه السلام اولین حسینیه در طول تاریخ است که در غرب قاره آفریقا واقع در نیامی، بزرگترین شهر از کشور نیجر، تأسیس شده است. شایان ذکر است این حسینیه در سال 2020 میلادی توسط برخی از مقلدین بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی را مظله با هدف احیای شعائر مقدس حسینی راه اندازی شد. برای آشنایی بیشتر با این مرکز گفتگوی دارم با حجت الاسلام شیخ سلیمان حسن آدا، مدیر کمیته سید و شهدا علیه السلام و مدیر حسینی فاطمه الزهرا علیه السلام از شهر نیامی پایتخت کشور نیجر که از طریق اسکایپ همراهمون هستند. سلام، وقتتون بخیر. سلام علیکم. سلام باشه. در ابتدا حال هوای ماه محرم در بین شیعیان نیجر را از زبان شما بشنویم. الحمدلله، اولا تشکر دارم از این فرصت که ما دادی در این حسینیه بین المللی شبکه امام صحبتی در این باره انجام بدم. شیعیان کشور نیجر مثل همه شیعیان جهان در این محرم فعالیت های و هوا خاص دارند به برکت این عزاداری ها و این برکت بزرگ که در این ایام به برکت احیاء شعائر خدا در این امر قرار داد. الحمدلله خیلی خیلی همه مراکز در کشور نیجر خاصی داریم و فرارسیدن این ماه محرم، ماه مبارک به برکت این عزاداری که توش هست. به نظرتون مجالس عزاداری امام حسین علیه السلام چقدر تونسته در جذب غیر شیعیان به مکتب اهل بیت علیهم السلام مؤثر باشه؟ شعائر حسینی واقعا خیلی تاثیرش بیشتره. ما میبینیم خودمون مستبصر بودیم. الحمدلله هزاران جوانان در افریقا و در نیجر به برکت این مجالس ابا عبدالله دارن به سمت اهل بیت گرش پیدا می کنیم. آلاف ما دیدیم. ما می توانیم بگیم که بیشترین باب که برای جذب جوانان مدارس و مذاهب اسلامی دیگر همون باب امام حسین علیه السلام که ما میبینیم فکران تاثیرش خیلی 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 زیاد. حتی بچه های اهلتون شرکت میکنیم، جذب میکنیم، حتی ما را میبینیم به اسم حسین ما را صدا کنیم، میپرسن عاشورا کی میان تا این اجواء، این آب و هوا خاص حسینی که یک دریا بزرگ برای همه ارتش دیدیم در کشورمون هم به شکل کلی افریقا. الان شعائر دوره روز به روز گسترش پیدا میکنه. قبلا عاشورا یه روز فقط میشه، روز دهم، ولی الان بیشتر مراکز دارن بیشتر از ده روز احیا میکنه عاشورا را و به شکل پررنگ الحمدلله. حتی مواکبه که قبلا نداشتیم الان داره میبینیم توی کار افریقا، توی نیجر استقرار سنواتی. واقعا من میگه حسینیان بیدنگان جایتون خالیه، ببینیم چجوری افریقا با این که یعنی تازه در بعضی جای شروع شد، ولی واقعا یک هوا خاص داره، مردم داره واقعا حرکت میکنه سوی این شاعر و دارهای رحمت داره باز میکنه، مردم داره میو سمت اهل بیت به برکت شاعر مقدس امام حسین. دغدغه های عمده شیعیان در کشور نیجر چیه و عموما اونا با چه مشاکلی دست و پنجه نرم میکنن؟ واقعا نیجر کشور خیلی مناسبه برای
غرس برای کشتن يعني محبت اهل البيت، راه اهل البيت، با توجه به اینکه کشوری با اینکه يعني شیعان در اقلیت تقریبا ده درصد دوران در 20 میلیون جمعیت، برای نیجر الحمدلله جای خوبه، کشوری که توش آزادی بیان هست. ما مراکز داریم، حسینی ها داریم، هم مؤسسات رسمی که داره، حکومت هم به ما مشکل نداره. حقیقتا نیجر مشکل خاص نداره، فقط ما دوست داریم که مراکز ما بیشتر زیاد بشه در شهرهای گوناگون، با اینکه شیعیان در کشور نیجر در یک جا نیست، پراکنده اند، جاها هست که هنوز یعنی حسینی ها مدارس حوزه ها نیاز داره. حتی خود حسینی ها جای بعضی از جای دور میو آنجا. ما واقعا اگر مشکل داره از این سمتی که دوست داریم هستن مسائل آموزشی بچه های من، ما دوست داریم که ده حسینی بینندگان که الان دوره سرما بیشنز بیو توی نیجر یه مدرسه برای بچه های شیعه. ما بعض مدرسه داره بچه ها مشکل داره جای آموزش برای شیعه، ما این مشکل ما برای به شکل کلی مشکل نداریم، هم حکومت هم با مسلمان دیگران خودشون شرکت میکنیم ما و دارن کم کم سمت اهل بیت یعنی نزدیک میشه. الحمدلله ما مشکل خاص نداریم، اگر مشکل داریم از این سمت که مراکز ما نیاز داریم، جاهای با توجه به پراگندگی شیعه یعنی چون در یک جا نیستن، جا هست که خیلی هستن، یعنی که ما دوست داریم حسینیان یعنی با ما باشه در این عمل تا با هم یعنی سوار بشه تو این کشتی نجات امام حسین علیه السلام و نور امام حسین، هدایت از همه میرسین، همه با این شعر یعنی حرکت کنه برای زندگی خوب و آخرت خوب هم. ممنونم از شما. حجت الاسلام شیخ سلیمان حسن آدا از شهر نیامی پایتخت کشور نیجر با ما بودند.